خالق بانک قزاقستان با ارسال یک نامه به بانک ملی تاجیکستان خبر داده است که تصمیم قطعی فعالیت شعبه‌اش در تاجیکستان را موقتا بازداشت و بانک حالا کار خود را ادامه خواهد داد. قبلا یعنی 5 آگوست ماموریت خالق بانک قزاقستان با نشر یک بیانیه گفت که نیت دارد فعالیت شعبه بانک را در تاجیکستان اختیاراً قطع کند. بانک گفته بود که می‌خواهد به طرح و لایحه‌های پرثمرتری را آورد و از این رو از کار در تاجیکستان که چندان پرثمر نبوده است دست می‌کشد. همکارم عبدالله شورف این موضوع را پیگیری داشت و حالا با من در استودیو است. عبدالله سلام و نخست بگو که برای ساکنان تاجیکستان فعالیت این بانک قزاقی تا کجا مهم است و آیا بالاخره در تاجیکستان این بانک میماند و یا میرود؟ سلام شهلا. قزاقستان برای تاجیکستان شریک خیلی مهمی تجارت است و پس از روسیه در رده دوم می‌ایستد. اکثریت غله، گندم، آرد، گازی مایع و چندین محصولات نیاز اول را تاجیکستان از قزاقستان وارد می‌کند. از این رو برای صاحبکارانی که به واردات آرد و گندم و گاز به تاجیکستان مشغولند، فعال باقی ماندن بانک قزاقستانی خیلی مهم است، چون توسط صورت حساب در این بانک می‌توانند مستقیم پول را به این کشور فرستند. قسمی از ساکنان هم با این بانک همکاری میکنند، چون میگویند دائم پول نقد خارجی دارد و بانک همت‌هایش هم همیشه فعال هستند و با فرق از بانک‌های تاجیکستان همیشه پول دارند. طبعا در بالا هم اشاره کردی، اول ماه آگوست خالق بانک یا بانک خلقی قزاقستان اعلام کرد که فعالیت شعبه‌اش را در تاجیکستان اختیاراً قطع می‌کند و از کشور می‌رود. سمت امورزاکوف، اجرا کننده وظیفه رئیس ریاست خالق بانک تاجیکستان، روز 6 سپتامبر در صحبت با رادیو آزادی گفت سهامدار بانک بنابر سبب‌های اقتصادی یعنی کم بودن درآمد بانک تصمیم گرفت فعالیت آن را در تاجیکستان باز دارد و به لایحه‌های پرثمر و سردرآمد دیگر تمرکز خواهد کرد. اما حاکم خالقزاده رئیس بانک ملی تاجیکستان در صحبت با رادیو آزادی گفت که اخیراً از خالق بانک قزاقستان نامه گرفتند که تصمیم ختم شدن کار بانک در تاجیکستان را موقتا بازداشته است. موقع بانک ملی بسیار خوب است. اگر فعالیت کنند با معلومات چور یک چیز دیگه میرسونم که وای الکی رئیس ریاست خود خالق بانک از وای قزاقستان مکتوب نوشتن به نام ما که موقتا یعنی که بسته شدن بانک رو موقتا باز دارد و بانک فعالیت خود رو در آینده دوام دادن است. این مکتوب ما یا بانزم من کردم. این مکتوبی که رسما آمدگی از نام راهبریت خالق بانک قزاقستان. عبدالله قبل از شروع برنامه میگفتی بعضی صحبت‌های دیگر هم هست که گویا تفتیش‌های پای در پای بانک ملی باعث دلسرد شدن خالق بانک و یک سبب قطعی کارش گشته است. بله شهلا، با مقام‌های گوناگون این بانک در تاجیکستان و قزاقستان صحبت‌ها داشتم. یک کارمند بلندپایه این بانک که حق صحبت با مطبوعات را ندارد و نخواست نامش برده شود گفت در سال دشوار 2020 ماموران بانک ملی تاجیکستان بیش از 15 مرتبه تفتیش کردند و بر ضمن این درآمدهای بانک هم کم است. در این حالت سهامدار خالق بانک تاجیکستان که بانک خلقی قزاقستان است تصمیم گرفته است که فعالیت بخشش را در تاجیکستان قطع کند. اما حاکم خالقزاده رئیس بانک ملی تاجیکستان این ادعا را رد کرد. به گفته او ناظران بانک ملی خالق بانک را سال 2020 تنها یک مرتبه سنجش کردند و 2 بار دیگر به خاطر باز کردن یک مرکزش به نظارت رفته بودند. خالق بانک تاجیکستان یکی از 15 بانک تاجیکستان می باشد که طبق معلومات رسمی 34 میلیون سومانی سرمایه‌ای آیین ناموی دارد. ولی تشکر برای صحبت. نگفتن نماند در سال روان این سومین بانک تاجیکستان است که برهم میخورد. پیشتر با قرار بانک ملی تاجیکستان، اگروینوست بانک و تاجیک صادرات بانک نیز برهم خوردند. با این حال دورنمای خالق بانک در تاجیکستان ناروشن باقی میماند.